شاگردای عزیز سلام علیکم. امیدوار هستم صحت کامل داشته باشین. درس گذشته را به یاد داشته باشین. درس گذشته ما فرمول عدسیه مقعر بود که 1 بر پی جمع 1 بر پی زبر مساوی به منفی 1 بر f. علامه f منفی است زیرا که عدسیه مقعر است. تا این قسمت درس خود رسانده بودیم. حالا یک سوال مطرح میشه، میگه که آیا انکسار سبب تشکیل تصویر میشه؟ جوابش مثبت است، یعنی بله، همین انکسار سبب تشکیل تصویر میشه. ما و شما در عدسیه ها دیدیم وقتی که شعاع منکسر میشه، شعاعهای منکسره یک دیگه خود قطع میکنه و سبب تشکیل تصویر میشه. همچنین این را به یاد داریم که شعاع منکسره هرگاه یکی از دیگه دور شدن، یعنی متباعد شدن، خودشان قطع نمیکنن، امتداد تصوریشان قطع میکنن. امتداد تصوری که قطع کرد تصویر تشکیل میشه به نام تصویر مجازی، یعنی به چشم دیده میشه لکن روی پرده گرفته نمیشه. خیلی به خاطر از این که ما بتانیم به این سوال جواب بگوییم که آیا انکسار سبب تشکیل تصویر میشه، ما اینجا یک شکل رسم میکنیم و این شکل رابطه ما که طور ذیل نوشته میشه ما این را میخواهیم ثبوت بکنیم. این 1 بر پی اصل فرمول است. این 1 بر پی جمع این 2 بر کیو مساوی است و این 2 منفی این 1 بر آر. چون این درس یک مقدار طولانی بود، وقت زیادتر ایجاب میکرد، به می خاطر این درس به نام جلسه دوم گفتیم ما خواهیم که نمی رابطه را به اثبات برسانیم. برای اثبات این رابطه یک شکل رسم میکنیم. شما شکل متوجه باشین شاگردای عزیز. یک سطح منحنی را رسم میکنیم و یک محیط اولی را که به نام هوا است. شما به شکل توجه بکنید. شکل تا قسمت های قبول کنین این قسمت محیط اول است. ضریب انکسار از این حواس انش مساوی به 1 است و اینجا ضریب انکسار چون یک محیط شیشه باشه این را ضریب انکسارش این 2 میگیم، این 2 را مساوی به n میگیم. این حواس این محیط شیشه است، سطح منحنی است. شما توجه داشته باشین در اینجا یک قسمت شکل خود ما رسم میکنیم که یک شعاع از انجام جسم که انجام جسم در این موقع قرار داره. اینمی نقطه انجام جسم است. جسم در پایین قرار داره. قبول کنین که این جسم میشه. خب این جسم اصلی سیرا اوریجنال یعنی او میگه. همین نقطه کم میگه. شما میایه در سطح محدب برخورد میکنه. برای که سمت شعاع را ما تعیین کرده باشیم اول یک دونه نرمال رسم میکنیم. این شعاع وارده اینطور مستقیمیش نمیره که ادامه از زیر ما کار نداریم رسم نمیکنیم، کمی خود پایین میاره.
قبول بکنین که در این نقطه یک دیگه خود قطع میکنه. خب نامگذاری های از این را میگیریم. اینی زاویه واردش تتا یک میگیمش. اینی زاویه که نامش الفا میگیم. اینی زاویه را بیتا میگیم و اینی زاویه را گاما میگیم. اینی زاویه که تشکیل میشه، این زاویه نامش تتا دوست. ولی برای اثبات از این گپ ما و شما در گذشته ها خوانده بودیم. خوب متوجه باشین. اینی قسمت هم بیاین که نامش پی بانیم، چون موقعیت جسم است تا سطح را ایره به نام پی یاد میکنیم. اینی تا اینجا این قسمت به نام آر یاد میکنیم. شای انحناس ایره به آر یاد میکنیم. و از این قسمت تا به اینی مرکز است که ایره سی بگوییم، تا به موقعیت سی را به آر نشان داده بودیم و در اینجا که تشکیل شده بود تا به اینجا به حرف کیو نشان. حال دیگه توجه داشته باشیم. ما داشتیم که ساین تتا یک، این یک ساین تتا یک عوض ساین تتا یک، چون تتا زاویه و ساینش مساوی است، ایتو نشته میکنیم این یک ضرب تتا یک مساوی است به این دو ضرب تتا دو. حال تتا یک و تتا دو را میخوایم پیدا کنیم. خوب توجه بکنیم. تتا یک اینی زاویه است و این زاویه خارجی است. برای اینی نقطه یک هم آی میگیم و اگر از اینجا عمود رسم کنیم اینی فاصله که دی میگیم و اینی نقطه را دی میگیم. خیبنان عوض تتا یک نشته کرده میتونیم. تتا یک ما مساوی است به الفا جمع بیتا. الفا جمع بیتا اینی زاویه جمع ای زاویه. دو زاویه داخلی یک مثلث است. این زاویه خارجی است. الفا جمع بیتا. و همچنان تتا دو اینی زاویه خارجی از این مثلث است. زاویه تتا دو نشته کرده میتونیم که مساوی است به بیتا زاویه خارجی است. زاویه خارجی مساوی به اینجا را توجه کنید. زاویه بیتا زاویه خارجی اینی مثلث است. خیلی نشته کرده میتونیم که بیتا مساوی است به زاویه داخلیش یکیش تتا دوست و یکیش هم گاما است. از اینجا نتیجه میگیریم که اگر زاویه تتا دو را بکشیم، تتا دو مساوی میشه بیتا دو منفی گاما. تتا دو مساوی است به بیتا، ای دو نداره، ای بیتاست، منفی ای گامایی سنمه علامهش منفی میشه. حالا اینمی قیمت تتا یک و تتا دو را در این رابطه میشونیم. در این رابطه که بشانیم ما نشته کرده میتونیم که این یک ضرب الفا این یک ضرب تتا یک است. عوض تتا یک ما چی داریم؟ الفا و بیتا داریم. خیلی نشته کرده میتونیم این یک ضرب الفا جمع این یک ضرب بیتا. مساوی است. این دو ضرب تتا دو. تتا دو چی هستن؟ بیتا منفی گاما است. خیلی نشته کرده میتونیم این دو ضرب بیتا علامهش منفی این دو ضرب گاما.
حالا در این قسمت درس خود ما این دور ایسو میاریم که علامه منفیش. پس به نام نوشته کرده میتونیم این یک الفا علامه منفی مثبت میشه، این دو ضرب گاما میشه، این دو ضرب گاما مساوی به این طرف مساوات چی باقی میمونه؟ این دو ضرب بیتا میمونه و این علامه را ایسو میبریم منفی این یک ضرب بیتا میمونه. خب در اینجا اگر ما این یک جمع الفا این دو جمع الفا و این قسمت را نوشته کرده میتونیم این یک ضرب الفا جمع این دو ضرب گاما مساویست به این دو را مشترک بیتا را مشترک میگیریم، این دو منفی این یک باقی میمونه. بیتا مشترک قوس باز میکنیم این دو منفی این یک. خب توجه کنین شاگردای عزیز، در این قسمت درس خود ما این گپ میفهمیم که در زوایای کوچک قیمت تانجانت زاویه، خود زاویه و ساین زاویه مساوی است. خیبنا نوشته کرده میتونیم تانجانت الفا مساوی به الفا، تانجانت الفا مساوی به زاویه الفا است و الفا در اینجا ضلع مقابل بر ضلع مجاور است. ضلع مقابلش دی نوشته میکنیم، ضلع مجاورش پی نوشته میکنیم. نوشته کرده میتونیم خیلی الفا مساوی به دی بر پی است و همچنان تانجانت زاویه بیتا را به همین اصول مساوی به بیتا است و این مساوی است به بیتا. این زاویه است، دی بر از اینجا تا به اینجا، ضلع مقابلش دی است، ضلع مجاورش کیو است، دی بر کیو. تانجانت بیتا ضلع مقابل ضلع مجاورش دی سی است، دی سی آر است باشه. و تانجانت گاما را نوشته میکنیم. تانجانت گاما و خود گاما مساوی است. تانجانت گاما دیگه دی بر این از اینجا تا اینجا که به کی نشان داده بودیم، به کیو نشان داده بودیم، دی بر کیو. حال شاگردای عزیز در اینی رابطه که آخری خود حال دیگه قیمت گذاری میکنیم. برای از که جای نمانده اینا را پاک میکنیم، قیمت های خود در رابطه آخر میمانیم. رابطه آخر ما این یک ضرب الفا بود. عوض این یک ضرب الفا عوض الفا دی بر پی باقی میمانه. خیلی چی نوشته کنیم؟ این یک ضرب دی بر پی. جمع این دو ضرب گاما. باز یه جای باقی نمید. کمی از پشت سر شروع میکنیم. این یک ضرب الفا به این رابطه خود اینجا بیاریم. این یک ضرب الفا جمع این دو ضرب گاما مساویس به بیتا ضرب قوس باز میکنیم این دو منفی این یک. حالا عوض الفا تانجانتش نوشته میکنیم. نوشته میکنیم این یک ضرب دی بر پی جمع این دو ضرب گاما عوض گاما دی بر کیو نوشته میکنیم مساوی میشه این دو منفی این یک. ضرب بیتا عوض بیتا چی نوشته میکنیم؟ دی بر آر. حالا اگه شاگردای عزیز اگر اینطور بکنیم که اطراف مینمی مساوات خدا تقسیم دی بکنیم.
تقسیم چی بکنیم؟ دی. یعنی دی که از این دی خلاص میشه، یعنی یک بر پی میشه جمع. این دی باز که از این خلاص میشه باقی میمونه این دوی بر کیو و اینجا این دو منفی این یک دی که دی خلاص میشه این دو منفی این یک بر آر میمونه. این رابطه بود که ما قبلا اینجا پیش از پیش نوشته کرده بودیم. این یک بر پی جمع این دوی بر کیو مساوی است با این دو منفی این یک بر آر. رابطه را تانستیم ثبوت کنیم. شاگردای عزیز، همین ثبوت تکراری از این کار خانگی شما باشه. به خاطر از این که تکرار مادر دانش است و تکرار نکنین یادتان میره. ویسه کار خانگی. تا دیدار آینده شما را به خداوند حق میسپارم.